با نام و یاد خدا، من رحمت الله خضری در خدمت شما هستم با آموزشی دیگر از سری آموزش‌های فرادرس تحت عنوان آموزش رله و حفاظت در سیستم‌های قدرت. امیدوارم که تاکنون تونسته باشین درس‌های قبلی مربوط به کارشناسی برای قدرت رو به خوبی گذرونده باشین و مفاهیم ابتدایی در مورد یک سیستم قدرت رو فرا گرفته باشین. چون رله و حفاظت در مورد یک سیستم قدرت در راستای همین تجهیزات و مفاهیم ابتدایی هستش که در مورد سیستم‌های قدرت بیان میشه و درس‌هایی که میتونن خیلی شما رو کمک کنن برای فهم بهتر رله و حفاظت، یکیش میتونه بررسی سیستم‌های قدرت یک باشه که در واقع پایه و اساس رو برای ما در مورد سیستم‌های قدرت میگه، و درس بعدی که اتفاقا پیش نیاز همین درس هم هست، درس بررسی سیستم‌های قدرت دو هستش. پس ما شروع می‌کنیم آموزش رله و حفاظت رو. در ابتدا می‌خوام عرض کنم که خود رله و حفاظت یک درسی هستش که در دوران کارشناسی ارائه میشه، یک درس سه‌واحدی هستش که اصطلاحاً بهش درس نظری هم گفته میشه و مختص کارشناسی برق قدرت هستش، یعنی دانشجوهای مهندسی برق قدرت در دوره کارشناسی باید این درس رو حتما پاس کنن. دانشجوهای دیگر هم میتونن این درس رو به صورت اختیاری بگذرونن، منتها یک درس اصلی به حساب میاد برای مهندسی برق قدرت. پیش نیازهایی که این درس داره فقط مربوط میشه به درس بررسی سیستم‌های قدرت و اون هم بررسی سیستم قدرت دو. اگه یادتون باشه در درس بررسی سیستم‌های قدرت دو پرداختیم به تجزیه و تحلیل و آنالیز خطاها در یک سیستم قدرت. یعنی بحث اصلی ما آنالیز خطاها بود. در اونجا اومدیم خطاها رو به دو دسته تقسیم کردیم. یکی خطاهایی که ما میتونستیم در اون سیستم رو در همون حالت متقارن و متعادل خودش بررسی کنیم که اون خطا خطای سفاز متقارن بود، و بعد رفتیم سراغ خطاهای نامتقارن مثل خطای تک فاز به زمین، خطای دو فاز به هم یا خطای دو فاز به زمین، که در مورد اونها هم اومدیم سیستم رو نشون دادیم که یک حالت نامتقارن پیدا میکنه، یعنی حالت بین فازهای A, B و C یک حالت نامتقارنی هستش که برای آنالیز اون اومدیم مؤلفه های متقارن رو تعریف کردیم، یعنی هم مؤلفه های مثبت منفی و صفری که نشون دادیم به چه شکل هستن، و از اونها استفاده کردیم برای آنالیز خطاها. همچنین در بررسی سیستم های قدرت دو یه خورده در مورد مباحث کنترل یک سیستم قدرت بحث کردیم. پس من اگه در اینجا یادداشت کنم، ما در بررسی دو انواع خطاها رو آنالیز کردیم که همونطور که گفتم خطاها یا خطاهای متقارن بودن مثل خطای سفاز به زمین یا خطای نامتقارن، که اونها رو هم گفتیم و برای آنالیزشون هم لازم بود که از مؤلفه‌های متقارن مثبت منفی و صفر استفاده کنیم. همچنین در بررسی دو اومدیم پرداختیم به بحث مربوط به کنترل سیستم‌های قدرت، اینکه بحث کنترلی در یک سیستم قدرت به چه شکل انجام می‌گیره، و در این درس هم خواهیم گفت که حفاظت یک سیستم قدرت تا حد زیادی آمیخته هستش با کنترل اون. و همچنین در مورد بحث پایداری صحبت کردیم. پایداری در یک سیستم قدرت، بحث بسیار مهمی که خود بحث حفاظت به منظور جلوگیری از ناپایداری در سیستم قدرت خیلی خیلی اهمیت پیدا میکنه. ما در اونجا گفتیم پایداری برای یک سیستم قدرت مهمترین رکنش هست، یعنی باید تضمین کنیم که این سیستم تحت اختشاشات مختلف پایدار میمونه. چرا که گفتیم عدم پایداری یا ناپایداری یک سیستم قدرت به معنای سنکرون نبودن اون سیستم هستش، یعنی جنراتورهایی که در سیستم قدرت به صورت متصل کار میکردن در حالت ناپایدار حالت سنکرونشون رو از دست میدن و هیچ کدوم از جنراتورها نمیتونه بارها رو به صورت کامل تغذیه کنه، و در حقیقت در یک ناپایداری بزرگ میتونیم بگیم یک خاموشی بزرگ هم اتفاق میفته. و نکته مهم اینجاست که ما برای اینکه رضایت مشتری رو جلب کنیم باید کاری کنیم که کمترین خاموشی در سیستم وجود داشته باشه و یا تا حد امکان اصلا خاموشی نداشته باشیم در سیستم قدرتمون. چرا که اگه خاموشی داشته باشیم در ابتدا عدم رضایت مشتری رو خواهیم داشت
که خب میتونه لطمه بزنه به بازار برق، و همچنین بسیاری از کارخانه های صنعتی با خاموشی های کوچیک هم حتی بهشون ضررهای مالی بسیاری وارد میشه. و یا خود اجزایی که در سیستم قدرت وجود دارن اگه زیاد از سیستم بیرون برن و حالت اتصال پیدا کنن به عمر مفیدشون لطمه وارد میشه. پس ما باید سعی کنیم که تا حد امکان پایداری یک سیستم قدرت رو تضمین کنیم تا کمترین خاموشی در اون اتفاق بیفته. در بررسی دو همچنین ما در مورد بحث مربوط به پخش بار اقتصادی اینها هم صحبت کردیم که من در اینجا نمی‌پردازم به اون، چون که اون حالتهایی هستش که ما در این درس حفاظت باهاشون سر کار نداریم. منتها درس رله و حفاظت بسیار سر کار داره با این سه تا مفهوم، یعنی خطاها، کنترل و پایداری. حتی رله‌هایی که ما در داخل سیستم قدرت بنا می‌کنیم بیشتر از همین مؤلفه‌های متقارن استفاده می‌کنن. یعنی وقتی که خطا نامتقارن میشه خود رله میاد از مؤلفه‌های متقارن حالت مثبت منفی صفر استفاده می‌کنه، یا حالا برای حالت خطای متقارن از همون جریانی که در داخل سیستم وجود داره. یا در مورد بحث کنترل سیستم ها میتونیم بگیم رله ای که میاد جریان و ولتاژ رو آنالیز میکنه، از همون رله میتونیم استفاده کنیم باز برای کنترل، یعنی با استفاده از همون سیگنال ها میتونیم بیایم کار کنترلی هم انجام بدیم. ضمناً در مورد پایداری رله ها باید به هنگام عمل کنن تا جلوگیری کنن از ناپایداری در یک سیستم قدرت. یعنی وقتی که یک اتصال کوتاه اتفاق میفته باید بلافاصله و نزدیکترین رله به اون اتصال کوتاه سیستم رو قطع کنه تا اون جریان اتصال کوتاه زیادی که به وجود میاد باعث ناپایداری کلی در یک سیستم قدرت نشه. پس من تا به اینجا خواستم در مورد بررسی 2.1 مروری کرده باشم مباحث رو، چرا که میگم این درس هم پیش نیاز رله و حفاظت هستش، هم مفاهیمش تا حدودی آمیخته هست با درس رله و حفاظت. اما مراجع اصلی که ما برای رله و حفاظت میشناسیم به این ترتیب هست که من در اینجا عنوان میکنم. 4 تا از مراجع رو مینویسم، در حالی که تعداد مراجع خیلی بیشتر هستش، ولی خب اغلب مفاهیم یکی هستن. حالا برخی از مراجع اومدن با آنالیز بیشتری بحث رو انجام دادن، برخی مراجع بیشتر اومدن روی به اصطلاح مثلا معرفی رله‌ها یا حالا ساختار اونها تأکید کردن. به این ترتیب من اولین مرجعی رو که در اینجا میخوام خدمت شما عرض کنم مرجع پاور سیستم ریلینگ هستش، مرجعی که زبان اصلی هستش و به معنای رله گذاری در یک سیستم قدرت هست. نویسنده این کتاب 2 نفر هستن، آقایان استنلی هورویتز و همچنین آقای آرون فاتکر. این کتاب توسط مجله وایلی چاپ شده و کتابی هستش که در مورد رله و حفاظت یک سیستم قدرت مفاهیم رو با تقریبا جزئیات زیادی عنوان کرده. همچنین خوبی که این کتاب داره در مورد آنالیز رله هاش هست. وقتی که یک رله رو معرفی میکنه به خوبی میاد در داخل یک سیستم حفاظتی آنالیز های لازمش رو انجام میده. پس اولین مرجع همین مرجع پاور سیستم ریلینگ هستش. دومین مرجعی که میخوام خدمت شما عرض کنم مرجع حفاظت سیستم های قدرت هست. در کل 3 تا مرجع دیگه هم معرفی میکنم که هر 3 تا مرجع در داخل کشورمون چاپ شدن. حفاظت سیستم های قدرت، تألیف دکتر صادق زمالی که ایشون از دانشگاه علم و صنعت هستن و این مرجع میتونه مرجع بسیار خوبی باشه در مورد رله و حفاظت یک سیستم قدرت. مرجع بعدی تحت عنوان رله و حفاظت سیستم ها هست که مؤلف این کتاب آقای مسعود سلطانی هستن از دانشگاه تهران. این مرجع هم در مورد انواع رله ها به خوبی ساختار اونها رو توضیح داده و همچنین انواع رله هایی که در یک سیستم قدرت میتونن کاربرد داشته باشن رو عنوان کرده. و آخرین مرجعی که همچنین من میخوام خدمت شما عرض کنم کتاب حفاظت و رله ها هستش. این کتاب نیز در داخل کشورمون چاپ شده و تألیف دکتر حسین عسکریان هستش که ایشون نیز از دانشگاه صنعتی امیرکبیر هستن که این کتاب رو چاپ کردن. پس شما دوستان اگه
بخواین اطلاعات کاملتری رو در مورد رله و حفاظت به دست بیارین، میتونید از هر کدوم از این مراجعی که من در اینجا خدمت شما عرض کردم استفاده کنین. منتها اون چیزهایی که برای خود درس رله و حفاظت نیاز هستش رو من در اینجا کامل خدمت شما خواهم گفت. همچنین این نکته رو هم بگم که خود درس رله و حفاظت معمولا در چندین عنوان یا در چندین بخش مختلف در دانشگاه ارائه میشه. در کارشناسی همین رله و حفاظت رو داریم. در کارشناسی ارشد تحت عنوان رله و حفاظت پیشرفته اگه اشتباه نکنم، ما میتونیم این درس رو پاس کنیم که مفاهیم کامل تری برای ما در اونجا عنوان میشه و بحثا به صورت بسیار جزئی تر باز میشن در مورد رله و حفاظت. همچنین گاهی میبینم که درسای تحت عنوان حفاظت و کنترل در دانشگاه های ارائه میشه که باز در راستای همین رله و حفاظت سیستم های قدرت هستش. ولی خب همونطور که گفتم ما در اینجا آموزش رله و حفاظت رو داریم که ابتدایی ترین بخش همین رله و حفاظت هستش که در کارشناسی مهندسی برق قدرت این درس ارائه میشه. سرفصل‌هایی که ما در این فیلم آموزشی برای رله و حفاظت میخوایم خدمت شما عرض کنیم به این ترتیب هستن که 5 تا سرفصل خواهیم داشت. درس یکم یا درس اول این آموزش اختصاص پیدا میکنه به مقدمه‌ای بر حفاظت سیستم‌های قدرت که ما در این درس میخوایم در ابتدا در مورد سیستم های قدرت یک مقدماتی رو بگیم، بعد به این بپردازیم که چرا باید حفاظت کنیم از یک سیستم قدرت و خود حفاظت به چه معنا هستش و همچنین در حفاظت یک سیستم قدرت چه پارامترهایی برای ما مهم هستند. درس دوم این آموزش اختصاص پیدا میکنه به بحث رله ها. ما در درس یکم ساختار حفاظت سیستم های قدرت رو میگیم، اینکه چه المان هایی در حفاظت یک سیستم قدرت وجود دارن. یکی از این المان ها و اتفاقا یکی از مهمترین این المان ها که حتی خود عنوان درسم تحت اون هستش رله هستش، که ما در مورد رله ها، انواع این رله هایی که وجود دارن و همچنین اصول عمل کردی اونها در درس دوم بحث خواهیم کرد. پس در درس دوم ابتدا رله رو تعریف می‌کنیم، بعد میگیم که انواع رله‌هایی که در داخل یک سیستم قدرت به کار برده میشن بر حسب اون نیازهایی که ما داریم و اون به اصطلاح کارهایی که می‌خوایم از رله بکشیم چه رله‌هایی هستند و همچنین اصول عمل کردی اونها به چه ترتیب هستش. در درس سوم یکی دیگه از المان‌هایی که در حفاظت سیستم قدرت وجود دارن رو معرفی خواهیم کرد تحت عنوان ترانسفورماتورهای ولتاژ و جریان، که یکی از اصلی ترین جزها باز در یک سیستم حفاظت همین ترانسفورماتورهای ولتاژ و جریان هستند که وظیفه اصلی اونها کاهش ولتاژ و یا کاهش جریان هستش. چون وقتی که میخوایم سیستم حفاظتی رو قرار بدیم، یک سویچ قرار بدیم که بتونه خط انتقال رو در شرایط اتصال کوتاه یا خطاهای مختلف قطع کنه، باید مثلا بیایم ابزاری رو طراحی کنیم که بتونه در ولتاژ 100 کیلووولت اون رو قطع کنه، یا حتی برای خود رله وقتی که میاد مثلا جریان رو تشخیص بده ببینه این جریان ما چقدر افزایش پیدا کرده، باید رله‌ای باشه که خودش رو بتونه وفق بده با همچین ولتاژ‌ها و جریان‌های بالایی. برای همین دلیل وقتی که ما می‌خوایم رله رو قرار بدیم، در ابتدا میایم سطح ولتاژ یا جریان رو کاهش میدیم، ولتاژ یا جریان کاهش داده رو میدیم به رله. دیگه مجبور نیستیم در این حالت رله رو برای ولتاژهای خیلی بالا طراحی کنیم. و همین درس سوم اختصاص پیدا میکنه به یک همچین ابزارهایی که ما اونها رو تحت عنوان ترانسفورماتورها میشناسیم، که وظیفه اصلیشون کاهش ولتاژ یا اگه ترانسفورماتور از نوع ترانسفورماتور جریان باشه کاهش جریان خواهد. درس چهارم در این آموزش اختصاص پیدا میکنه به حفاظت خطوط انتقال، اینکه در یک سیستم قدرت خطوط انتقال به چه شکل و با استفاده از چه رله هایی حفاظت میشن و اصول عمل کردی رله هایی که در خط انتقال قرار میگیرن به چه شکل هستش. همچنین در درس پنجم و آخرین درس مربوط به این فیلم آموزشی خواهیم پرداخت به حفاظت چند بخش دیگه از سیستم قدرت که یکی از اونها جنراتور هستش، دیگری ترانسفورماتور و همچنین بخش بعدی که میخوایم به حفاظت از اون بپردازیم شینه‌ها یا
بازبار هستش. پس اصطلاحاً به بازبارها شینه‌ها هم گفته میشه. پس در درس آخر خواهیم پرداخت به حفاظت جنراتور یا در کل ماشین‌های گردان، به حفاظت ترانسفورماتور در یک سیستم قدرت. قطعا میدونید که ترانسفورماتور وارد مرحله اشباع میشه، هارمونیک درش به وجود میاد، یا این راش کارنت یا همون جریان هجومی در ترانسفورماتور ها باز بحث مهمی هستش. به همین دلیل در مورد یک ترانسفورماتور حفاظت بسیار مهم هستش. و همچنین در مورد بازها یا شینه هایی که در داخل سیستم قدرت تعریف میشن، چون اونها خیلی در معرض خطاها قرار دارن، باید حفاظت رو بررسی کنیم. پس در این فیلم آموزشی خواهیم پرداخت به این 5 تا درس که هر کدوم از اونها رو با جزئیات توضیح خواهیم داد و در موردشون بحث خواهیم کرد. پس من آموزش رو شروع میکنم با درس اول که گفتیم در مورد مقدمه ای هستش بر حفاظت سیستم های قدرت. در درس یکم مباحثی که بهشون میپردازیم به این ترتیب هستن که در ابتدا خواهیم پرداخت به اهمیت سیستم قدرت و همچنین ساختاری که در یک سیستم قدرت میتونیم برای اون در نظر بگیریم، که در همین ساختار میایم بحث حفاظت رو باز میکنیم و نشون میدیم ساختاری که برای سیستم های قدرت در نظر گرفته میشه یک ساختار چند لایه‌ای هستش که اتفاقاً یکی از این لایه ها مربوط میشه به حفاظت سیستم. بعد از اینکه پرداختیم به ساختار سیستم قدرت، این دفعه تعریف سیستم حفاظتی رو خواهیم داشت. میخوایم ببینیم که سیستم حفاظتی به چه صورت تعریف میشه و چه نقشی داره در سیستم قدرت. همچنین بحث کوتاه دیگر رو هم در اینجا پیش میکشیم، بحث زمین کردن هستش در شبکه قدرت. میخوایم نشون بدیم زمین کردن برای یک شبکه قدرت چه تأثیری داره در داخل اون و سیستمی که زمین میشه به چه صورت عمل میکنه، یا از چه ابزارهایی میتونیم برای زمین کردن در داخل شبکه استفاده کنیم، و یا اینکه حتی اگه یک سیستم قدرت رو اتصالهای مثلا ستارهشون رو نقطه خنثی اونها رو زمین نکنیم چه اتفاقی میفته. بحث بعدی که پیش میکشیم بحث در مورد اجزای یک سیستم حفاظتی هستش. میخوایم ببینیم که سیستم های حفاظتی چه اجزایی در داخل اونها وجود داره و هر کدوم از این اجزا به چه شکل عمل میکنن، که اتفاقا یکی از این اجزا همونطور که گفتیم رله‌ها هستن. بحث کلیدهای قدرت رو خواهیم داشت، کلیدهای قدرتی که یکی از اجزای سیستم حفاظتی به شمار میان. ما در اینجا کلیدها رو معرفی میکنیم و تا حدود بسیار کمی در مورد اونها توضیح میدیم، چرا که بحث ما در این درس خیلی مربوط نمیشه به کلیدها و بیشتر در مورد رله ها هستش. منتها ما باید این کلیدها رو هم در اینجا تعریف کنیم، چرا که یکی از اجزای اساسی در داخل سیستم حفاظتی همین کلیدهای قدرت به شمار میرن. اگه سیستم های قدرت مدل اونها رو نگاه کرده باشین، میبینین که در جاهای مختلف از سیبی استفاده شده. این سیبی ها همون کلیدهای قدرتی هستن که شکننده مدار هستن. این در حقیقت کار قطع و وصل مدار رو همین سیبی ها بر عهده دارن. بعد از اینها پارامترهای یک سیستم حفاظتی رو تعریف میکنیم. میخوایم ببینیم که مشخصاتی که باید یک سیستم حفاظتی داشته باشه یا پارامترهایی که در یک سیستم حفاظتی مهم هستن چیا هستن. هر کدوم از اونها رو توضیح میدیم در موردشون. مثلا در مورد بحث حفاظت اصلی، حفاظت پشتیبان یا سرعت عملکرد یک سیستم حفاظتی، اینا پارامترهایی هستن که برای سیستم حفاظتی باید معرفی بشن. تعداد این پارامترها زیاد هستش، منتها من سعی می‌کنم همه پارامترها رو در اینجا معرفی کنم. همچنین در بحث پایانی مربوط به درس یکم میایم و چند تا ساختار رو که ساختار حفاظتی هستن برای سیستم قدرت آنالیز می‌کنیم. در حقیقت در اینجا میایم مثلا سیستم قدرت شعاعی رو در نظر می‌گیریم و اینکه حفاظت از اون باید به چه شکل باشه، یا یک شبکه قدرت رینگی که حفاظت از اون باید به چه شکل صورت بگیره. این چند تا ساختار رو هم برای یک سیستم قدرت ساختار حفاظتیشون رو آنالیز میکنیم و بحث مربوط به درس یکم رو به اتمام میرسونیم. پس اولین بحث ما در این درس اهمیت سیستم قدرت هستش و همچنین معرفی ساختار یک سیستم قدرت.
ما در مورد سیستم‌های قدرت تا به الان فرا گرفتیم که یک سیستم قدرت شامل سه بخش هستش: بخش تولید، بخش انتقال و همچنین اگه بخش انتقال رو تفکیک کنیم میتونیم بگیم بخش توزیع رو هم داریم و در نهایت بخش مصرف یک سیستم قدرت. در تولید ما میدونیم که انرژی الکتریکی به وسیله ژنراتورها تولید میشه. در نیروگاه وقتی که ژنراتور انرژی الکتریکی رو تولید کرد، میاد با استفاده از ترانسفورماتور سطح ولتاژ رو بالا میبره برای دستیابی به تلفات کمتر. در انتقال ما خطوط انتقال رو داریم که با استفاده از خطوط انتقال ما میایم انرژی الکتریکی تولید شده رو به دست مصرف کننده یا قسمت بار سیستم میرسونیم تا در نهایت در مصرف بارهای الکتریکی که میتونن بارهای خانگی یا کارخانجات صنعتی یا هر بخش دیگه ای باشن انرژی الکتریکی رو مصرف میکنن. پس هدف از ایجاد یک سیستم قدرت این هستش که ما انرژی الکتریکی رو تولید کنیم و در نهایت اون رو به دست مصرف کننده برسونیم. اما در این بین چیزی که بسیار مهم هستش این هست که باید انرژی الکتریکی که ما اون رو تولید میکنیم و انتقال میدیم به صورت مطمئنی به مصرف کننده برسه، یعنی هیچ گونه قطعی در داخل سیستم قدرتمون ایجاد نشه. و وقتی که میگیم به صورت مطمئن، یعنی اهمیت انرژی الکتریکی دریافتی از سمت مصرف کننده به این ترتیب هستش که باید این انرژی الکتریکی در ابتدا اقتصادی و مقرون به صرفه باشه براش و همچنین انرژی الکتریکی که به دست مصرف کننده میرسه باید دارای کیفیت لازم و همچنین ایمنی بالایی باشه. پس وقتی که میگیم ما یک سیستم قدرت خوب رو داریم، مد نظر ما این هستش که انرژی الکتریکی که به دست مصرف کننده میرسه اولاً اقتصادی و مقرون به صرفه هستش، دوماً دارای کیفیت لازم و ایمنی بالایی هستش. در مورد اقتصادی و مقرون به صرفه بودن، بحث برمیگرده به بحث پخش بار اقتصادی و حالا بحثایی که در مورد سیستم‌های قدرت کنونی یا بازارهای برق داریم. منتها در مورد کیفیت لازم و ایمنی بالا بحث برمیگرده به همین بحثی که ما در اینجا می‌خوایم انجام بدیم، یعنی بحث حفاظت سیستم قدرت. حتی در مورد اقتصادی بودن هم خود حفاظت میتونه تاثیرگذار باشه، منتها برای سیستم قدرت هستش نه برای انرژی الکتریکی دریافتی، چرا که وقتی که ما میایم انرژی الکتریکی دریافتی رو مد نظر قرار میدیم بیشتر بحث تولید رو داریم که این تولیدی که ما انجام میدیم چه مقدار هزینه داره برای ما و بر اساس اون میگیم که باید چه مقدار هزینه بگیریم که سیستم قدرت ما یک سیستم اقتصادی باشه و همچنین انرژی الکتریکی که یک مصرف کننده در نظر میگیره برای اینکه مصرف کنه اون رو بهترین حالت یا اقتصادی ترین حالتش رو برای اون داشته باشه. اما وقتی که از کیفیت لازم در داخل یک سیستم قدرت صحبت میکنیم، بحث ما بیشتر بحث بر روی ولتاژ و فرکانس هستش، یعنی اینکه مصرف کننده هایی که ما در سیستم قدرت داریم خیلی براشون مهم هست که دریافت انرژی الکتریکی که دارن با ولتاژ و فرکانس ثابت بسیار مهم هست. یعنی در حقیقت در سیستم قدرت میگیم که اجزایی که مثلا مصرف کننده ازش استفاده میکنه برای فرکانس 50 هرتز در داخل ایران مثلا طراحی شد، بسیار مهم هستش که این انرژی الکتریکی رو که دریافت میکنه با همون 50 هرتز دریافت کنه. و یا مثلا وقتی که در مورد ولتاژ صحبت میکنیم یک رنج ولتاژ ثابتی براش در نظر گرفته شده. حالا اگه ولتاژ و فرکانس از این رنج ها خارج بشن معمولا باعث میشن که این دستگاه ها یا وسیله هایی که از انرژی الکتریکی استفاده میکنن صدمه ببینن. مثلا برای فرکانس معمولا استانداردهای مختلف تعریف میشه، ولی مثلا اگه ما بخوایم یک رنج تغییرات برای فرکانس بگیم که این رنج تغییرات قابل قبول از دید مصرف کننده باشه، به این ترتیب هست که میگیم فرکانس با 50 هرتز به علاوه منهای 0.2 هرتز میتونه یک رنج تغییرات قابل قبول باشه برای مصرف کننده و یا حتی برای خود سیستم قدرت.
چون در داخل سیستم هم ما تجهیزات زیادی داریم که این تغییرات فرکانس بیشتر از این رنج میتونه به اونها هم آسیب برسونه. همچنین رنج تغییراتی هم که مثلا میتونیم برای ولتاژ تعریف کنیم، میتونیم بگیم که در محدوده مثبت منفی 6 درصد برای ولتاژ تحریف شده اون وسیله یا اون سیستم میتونه یک تغییرات ولتاژ قابل قبول باشه و هر گونه تغییر ولتاژ بیشتر از این رنج 6 درصد میتونه مثلا آسیب برسونه به اون قسمت از سیستممون. پس ما در داخل یک سیستم قدرت باید بیایم با استفاده از تجهیزات حفاظتی و تجهیزات کنترلی کاری کنیم که ولتاژ الکتریکی یا فرکانسی که در داخل سیستم قدرت وجود داره یک همچین رنج تغییرات قابل قبولی رو داشته باشه و بیرون رفتن از این رنج همونطور که گفتم میتونه به اکثر تجهیزاتی که در داخل سیستم تعریف شده آسیب برسونه. بر همین اساس من میام ساختار سیستم رو تعریف میکنم، اینکه سیستم قدرت چه ساختاری داره، چه بخشایی داره. ما در اینجا بخشا رو که گفتیم بیشتر از لحاظ انتقال انرژی الکتریکی بود، ولی اگه بخوایم ساختار رو به نحوی تعریف کنیم که خود این بخش تولید، انتقال، توزیع و مصرف یک بخش از سیستم قدرت باشه، میتونیم به این شکل بگیم ساختار سیستم قدرت یک ساختار سه‌لایه هستش. پس با یک ساختار سه‌لایه طرف هستیم که لایه اول اون مربوط میشه به تجهیزات همون بخش‌های قبلی که گفتیم، یعنی بخش تولید، انتقال، توزیع و مصرف. در حقیقت ما اومدیم بخش‌های قبلی رو که تعریف کرده بودیم به صورت لایه اول در اینجا در نظر گرفتیم. لایه دوم در ساختار یک سیستم قدرت مربوط میشه به تجهیزات کنترلی که در سیستم وجود داره. هدف از این تجهیزات کنترلی کنترل ولتاژ و فرکانس هستش در داخل سیستم قدرت در یک حد مجاز که این حدها رو با تعریف کردیم. همچنین میتونه هدف از تجهیزات کنترلی کنترل توان عبوری از خط باشه، چرا که توان عبوری که از خطوط میگذره معمولاً از قبل تعریف شده هستش و لازم هست که این توان عبوری رو ما کنترل کنیم تا به سیستم آسیبی نرسه. همچنین هدف دیگه‌ای که میتونیم از تجهیزات کنترلی داشته باشیم مربوط میشه به حفظ حالت بهره برداری اقتصادی که باز میتونیم با استفاده از کنترل کننده های مختلف به شکلی سیستم رو کنترل کنیم که اون حالت بهره برداری اقتصادی در سیستم وجود داشته باشه. چون ما گفتیم یک پخش بار اقتصادی داریم، امکان داره یک اغتشاشی به وجود بیاد این پخش بار رو به هم بزنه. ما میتونیم با استفاده از تجهیزات کنترلی بیام این حالت پخش بار اقتصادی رو برای سیستم به وجود بیاریم که خود این تجهیزات کنترلی یا این لایه دوم یک سیستم قدرت شامل یک ساختار سلسله مراتبی میشه. بیشتر در بحث کنترل سیستم قدرت وجود داره، در بحث دینامیک سیستم های قدرت بهشون خواهیم پرداخت. بحث کنترل محلی رو داریم، کنترل مرکزی رو داریم، یا با پیشرفت هایی که الان در بخش به اصطلاح ارسال سیگنال ها انجام شده با استفاده از پی ام یو ها میتونیم سیگنال ها رو به یک بخش کنترلی ببریم که بتونه به تمام سیستم قدرت ما نظارت داشته باشه و اون رو کنترل کنه. یا بحث کنترل فرکانس همون ADC رو داریم که در بررسی دو بررسی کردیم و به این شکل تجهیزات کنترلی که جزو لایه دوم به حساب میان میتونن در داخل یک سیستم قدرت عمل کنن. اما لایه بعدی و لایه‌ای که ما در این درس می‌خوایم به اون بپردازیم لایه سوم هستش، مربوط میشه به همون تجهیزات حفاظتی که ما در اینجا می‌خوایم در موردشون بحث کنیم. پس اگه بخوایم از یک دید کلی سیستم قدرت رو نگاه کنیم، میتونیم بگیم که سیستم قدرت یک سیستم سه‌لایه هستش یا ساختار سه‌لایه داره، به این ترتیب که لایه سومش تجهیزات حفاظتی هست که ما در این جا میخوایم از اونها استفاده کنیم و اونها رو مورد آنالیز قرار بدیم. در مورد تجهیزات حفاظتی میتونیم به این چند نکته اشاره کنیم. یکی این که سرعت عملکرد این لایه سوم ما که وسایل حفاظتی رو در بر میگیره به مراتب بیشتر هستش از لایه کنترلی، چرا که در این تجهیزات حفاظتی امکان داره وقتی که یک جریان بسیار بزرگی در سیستم به وجود میاد به خاطر یک اغتشاش یا یک خطای اتصال کوتاهی، باید اینها بیان به سرعت این جریان زیاد رو از سیستم از بین ببرن، چرا که در یک همچین حالتی امکان داره سیستم های کنترلی اصلا نتونن پاسخگو باشن.
یک همچین جریان زیادی احتمال داره بسیار خطرناک باشه، حتی در همون ثانیه‌های ابتدایی که اتفاق میفته. پس تجهیزات حفاظتی باید سرعت عملکردشون به مراتب بیشتر از لایه کنترلی سیستم باشه. همچنین در مورد تجهیزات حفاظتی میتونیم بگیم که معمولاً این لایه حفاظت با استفاده از باز و بسته کردن سیبی ها یا همون مدارشکن ها عمل میکنه. یعنی در حقیقت دیگه این حالت کنترلی نیست که بیاد یک چیزی رو کنترل کنه تا بتونه سطح ولتاژ و جریان و فرکانس رو به اون سطح قابل قبول برسونه. در این حالت وقتی که خطای اتفاق میفته، اینها دیگه میان به صورت مستقیم قسمت خطا دیده سیستم رو حذف میکنن که این کار رو با استفاده از همین سی وی ها یا مدارشکن ها انجام میدن. اگه بخوایم از چند تفاوت اساسی برای سیستم حفاظتی و کنترلی بگیم، میتونیم به این نکته بسیار مهم اشاره کنیم. وقتی در یک سیستم قدرت میگیم سیستم کنترلی داریم، در حقیقت سیستم کنترلی ما میاد با عملکردش متغیرهای سیستم رو تغییر میده. یعنی در حقیقت چند سیگنال رو به عنوان ورودی دریافت میکنه، مثلا ولتاژ و فرکانس رو یک رنج هایی برای اونها تعریف شده، اگر از اون رنج ها خارج شدن مثلا میاد توان خروجی جنراتور رو تغییر میده. یعنی در حقیقت داره یک متغیر از سیستم رو تغییر میده. بحث ADC فرکانس به عنوان ورودی به کنترل کننده داده میشد و کنترل کننده بود که با استفاده از توربین و گاورنر و حالا اون والو هایی که در داخل سیستم وجود داشتن میومد توان خروجی جنراتور رو افزایش و کاهش میداد تا فرکانس به حالت عادیش برگرده. پس در حقیقت یک سیستم کنترلی با عملکردش فقط متغیرهای سیستم رو تغییر میده. این در حالی هستش وقتی که ما داریم از سیستم حفاظتی صحبت میکنیم در داخل یک سیستم قدرت، این سیستم حفاظتی ما میاد و با عملکردش در داخل سیستم قدرت ساختار سیستم قدرت رو تغییر میده. یعنی در حقیقت وقتی که مدارشکن ها رو باز میکنه، ساختار سیستم هستش که تغییر میکنه. چرا که ما مثلا در نظر بگیریم در اثر یک خطایی وقتی که سیستم حفاظت عمل کنه، شاید مجبور بشیم یک خط انتقال رو از سیستم قدرتمون خارج کنیم، یک شاید مجبور بشیم که یک نیروگاه رو تریپ بزنیم یا اون رو از سیستم خارج کنیم. در یک همچین حالتهایی خب به طبع این ساختار سیستم هستش که تغییر میکنه، نه متغیرهای سیستم. درسته حالا متغیرها بعد از اینکه این ساختار تغییر کرد تغییر میکنن، ولی هدف اصلی ما از سیستم حفاظتی در ابتدا تغییر ساختار سیستم بوده که با استفاده از این تغییر ساختار بیایم به تغییر متغیرهای سیستم هم برسیم. پس تفاوت اساسی که بین سیستم کنترلی و سیستم حفاظتی در داخل یک سیستم قدرت وجود داره به این ترتیب هستش که من در اینجا گفتم. و همچنین اگه ارتباط این بخش‌ها رو با هم در اینجا عنوان کنیم، گفتیم که در ابتدا بخش اصلی سیستم قدرت رو داریم که شامل همون تولید، انتقال، توزیع و مصرف میشه. من در اینجا اونها رو با تجهیزات سیستم قدرت می‌نویسم. این تجهیزات سیستم قدرت ما به صورت مستقیم در ارتباط هستن با لایه دوم یا تجهیزات کنترلی سیستم و همچنین به صورت مستقیم در ارتباط هستن با لایه سوم یا تجهیزات حفاظتی، چرا که این تجهیزات حفاظتی هستن که میان ساختار این تجهیزات سیستم قدرت رو تغییر میدن و یا تجهیزات کنترلی میان متغیرهای مربوط به سیستم رو تغییر میدن. همچنین سیستم کنترلی و خود سیستم حفاظتی هم یک ارتباطی با هم دارن که شاید نتونیم بگیم که این رو ارتباط بسیار به صورت مستقیم هستش، ولی باز مثلا رله هایی که در اینجا وجود دارن حتی برای کارهای کنترلی هم ازشون استفاده میشه و گاه هم میبینیم که تجهیزات کنترلی به نحوی تعیین میشن که اگه این تجهیزات عمل نکردن میاد دستور میدن به تجهیزات حفاظتی که سیستم رو ساختارش رو تغییر بدن یا بخشی سیستم رو خارج کنن یا وارد کنن. به هر ترتیب این ساختاری هستش که در یک سیستم قدرت وجود داره. من میخواستم این ساختار رو برای شما نشون بدم تا شما بتونید با ساختار سیستم و نحوه جایگیری هر کدوم از تجهیزات کنترلی و حفاظتی در داخل یک سیستم قدرت و هدف از اونها آشنا بشید. پس بعد از معرفی این ساختار سلایی که داشتیم و مشخص کردن لایه تجهیزات حفاظتی یا سیستم حفاظتی، این دفعه میایم سیستم حفاظتی رو در داخل یک سیستم قدرت تعریف می‌کنیم. ببینیم که سیستم حفاظتی به چه سیستمی گفته میشه. در این راستا اون رو به این ترتیب تعریف می‌کنیم که میگیم سیستمی که بعد از
ایجاد اختشاش، که حالا این اختشاش رو ما در داخل سیستم قدرت با خطا میشناسیم، باعث میشه که کمترین قطعی برق در داخل سیستم قدرت وجود داشته باشه. یعنی وقتی که یک خطای اتفاق افتاد در داخل سیستم قدرت، ما میدونیم که ولتاژ ها جریان ها به نحوی تغییر میکنن که امکان داره تجهیزات خراب بشن. قبل از اینکه این خرابی تجهیزات رخ بده، ما باید به وسیله سیستم حفاظتی جلوگیری کنیم از خرابی و در نهایت قطعی برقی که حالا به هر ترتیب اتفاق میفته. ولی این سیستم حفاظتی میاد به نحوی عمل میکنه که کمترین قطعی برق در سیستم وجود داشته باشه. و همچنین حالا ما گفتیم که اگه تجهیزات حفاظتی نباشه، هم قطعی برق رو داریم هم خرابی تجهیزات رو داریم، تجهیزات مربوط به خود سیستم قدرت. اما این سیستم حفاظتی باید به نحوی عمل کنه که در ابتدا کمترین قطعی برق، در این حال حداقل خسارت به تجهیزات مربوط به شبکه اصلی وارد بشه. پس هدف از سیستم حفاظتی می‌بینید که هم کم کردن قطعی برق هستش و هم حداقل کردن خسارت به تجهیزات شبکه قدرت. پس ما میتونیم سیستم حفاظتی رو به این ترتیب که ببینید در داخل یک سیستم قدرت تعریف کنیم. سیستمی که باعث میشه کمترین قطعی برق و کمترین خسارت به تجهیزات در داخل سیستم به وجود بیاد. اما داریم حرف از خطا میزنیم. یعنی سیستم حفاظتی ما فقط میاد در مواقع خطاست که عمل میکنه. ببینیم منظور ما از خطا در داخل یک سیستم قدرتی هستش. به تبع تعریف خطا رو هر کدوم از شما عزیزان امکان داره به خوبی بدونید. من در اینجا فقط یک تعریف بسیار پایه ازش رو انجام میدم تا با مفهوم خطا در داخل یک سیستم قدرت هم آشنا بشیم. به بروز هر گونه وضعیت غیر عادی در داخل یک سیستم قدرت خطا گفته میشه. امکان داره ما در اثر یک اتفاقی ولتاژمون افزایش پیدا کنه. به تبع یک خطایی در داخل سیستم قدرت اتفاق افتاده که ولتاژ داره تغییر میکنه. یا فرکانس ما به همین ترتیب، یا جریان، یا بهتره بگیم وضعیت غیر عادی، منظور خارج شدن مثلا ولتاژ و فرکانس از همون رنج هایی هستش که ما براشون تعریف کردیم. اگه این دوتا بیان از این رنج خارج بشن، ما میتونیم بگیم در داخل سیستممون خطا اتفاق افتاده. و هر کدوم از این حالت ها که یک وضعیت غیر عادی رو در یک سیستم قدرت به وجود میارن، بهشون میتونیم بگیم در داخل اون سیستم خطایی اتفاق افتاده که این حالت رو ما داریم تجربه میکنیم. پس من در اینجا میام این دفعه پیامدهای وقوع خطا رو در یک سیستم قدرت بررسی میکنم تا ببینیم وقتی که در سیستم خطا اتفاق میفته چه پیامدهای امکان داره به وجود بیاد. اولین پیامد، چون بیشتر خطاهامون در یک سیستم قدرت از نوع خطاهای فاز به زمین هستش، میتونه افزایش غیر عادی جریان باشه. چرا که خطاهای از نوع فاز به زمین بلافاصله جریان مربوط به سیستم قدرت رو افزایش میدن. که این افزایش غیر عادی جریان میتونه در نتیجهش حرارت سیستم رو یا درجه دمای سیستم رو بالا ببره، چون ما مقاومت داریم. وقتی که جریان بالا بره، به تبعش حرارت سیستم هم بالا میره. این افزایش حرارت سیستم با توجه به این که هر کدوم از تجهیزات ما تا یک درجه حرارتی میتونن از خودشون مقاومت نشون بدن، استادگی نشون بدن، و وقتی که این افزایش حرارت بسیار زیاد میشه، امکان داره هر کدوم از این تجهیزات ما خراب بشن. پس اولین پیامدی که یک خطا در داخل یک سیستم قدرت میتونه داشته باشه، افزایش غیر عادی جریان هستش. دومین پیامد که مربوط به وقوع خطا در یک سیستم قدرت میتونه باشه، بحث مربوط به ایجاد جرقه هستش. که این ایجاد جرقه خودش ممکن هست که باعث آتش سوزی بشه. میبینید که در اثر رعد و برقا گاهن یک جرقه های الکتریکی بسیار بزرگی اتفاق میفتن که حتی امکان داره در اون بخش از سیستم آتش سوزی هم اتفاق بیفته، که این بحث جرقه هم مربوط میشه به همون جریان های اتصال کوتاهی که بسیار سریع در داخل سیستم اتفاق میفتن و سیستم رو امکان داره در داخل تجهیزاتش آسیب رسانی هم انجام بده. پس این دومین پیامد مربوط به خطا هستش. سومین پیامدی که من در اینجا میخوام بررسی کنم، بحث مربوط به ولتاژ هستش.
و اون هم افزایش یا کاهش غیر قابل قبول در ولتاژ سیستم. منظور ما همون رنج هایی هستش که برای ولتاژ تعریف کردیم. امکان داره در اثر خطا ولتاژ بیاد از این رنج هایی که تعریف کرده بودیم خارج بشه. چهارمین پیامدی که باز میتونه یک خطا داشته باشه در یک سیستم قدرت، میتونیم اون رو به این ترتیب تعریف کنیم. بحث مربوط به حالت تقارن سیستم هستش. ما گفتیم یک سیستم قدرت در حالت متعادل بین فازهای AB و C اون حالت تقارن وجود داره. اما ممکن هست که در اثر خطا حالت نامتقارنی در داخل سیستم قدرت به وجود بیاد. اگه یک همچین حالتی به وجود بیاد، یعنی سیستم از حالت متقارن خودش خارج بشه، به طبع نتیجه‌ای که داره این هستش که لوازم سه فازی که ما در داخل سیستم داریم به خوبی نمیتونن در این حالت کار کنن. چرا که معمولاً این لوازم برای حالت سه فاز متقارن تعریف شدن. وقتی که حالت نامتقارن پیش میاد، بحث مربوط به هارمونیکا رو داریم و وقتی که هارمونیکا در داخل سیستم ایجاد بشن، حالت عملکردی عادی اون تجهیزات ما بهشون لطمه وارد میشه. امکان داره حتی بعضی از تجهیزات نتونن در حالت نامتقارن کار کنن. این میتونه به عنوان یک پیامدی از خطاها به حساب بیاد. چرا که ما در بررسی دو دیدیم تنها خطاهای سه فاز متقارن هستن که حالت متقارن رو در سیستم به وجود میارن. هر کدوم از خطاهای بعدی مثل تک فاز به زمین، دو فاز و غیره میتونن حالت سیستم رو به حالت نامتقارن ببرن و از پیامد اونها میتونیم به این نتیجه برسیم که تجهیزات ما در نهایت به خوبی کار نمی‌کنن. آخرین پیامدی هم که میتونیم برای یک خطا در داخل سیستم در نظر بگیریم این هستش، ممکن هست که در اثر خطا ناپایداری در سیستم قدرت ایجاد بشه. بحث بسیار مهمی هستش و شاید مهمترین و بدترین پیامدی هست که میتونه یک خطا داشته باشه، چرا که در حالت ناپایداری حالت سنکرونیزه بودن سیستم از دست میره و وقتی که حالت سنکرون از دست بره یک خاموشی بزرگی رو میتونیم بگیم که در داخل سیستم در حال وقوع هستش. پس من این 5 تا پیامد رو برای خطاها در اینجا نام بردم. شما باز میتونین پیامدهای مهمی رو در مورد خطاهای الکتریکی برای یک سیستم قدرت نام ببرین، ولی بحث ما بیشتر همین مسائلی هست که من در اینجا عنوان کردم. بعد از اینکه این خطاها رو و حالا پیامدهاشون رو به شکلی که میبینید تعریف کردیم، یک نکته بسیار مهمی که در مورد یک سیستم حفاظتی وجود داره رو میخوام در اینجا بگم و اون اینکه هزینه نصب مربوط به سیستم های حفاظتی برای یک سیستم قدرت بسیار پایین تر هستش از تجهیزات سیستم قدرت. به همین دلیل هم هست که ما میگیم که سیستم قدرتی که دچار خطا میشه بهتر هستش که با استفاده از تجهیزات حفاظتی بیان عمل کنیم در مقابل خطا. این رو به این خاطر گفتم، شاید به ذهن برسه که خب سیستم های حفاظتی که مثلا باید در ولتاژ های بالا عمل کنن، ترانسفورماتور جریان داشته باشن، یا در بخش بعدی که دید خواهیم دید که تجهیزات شامل یک باتری هست، شامل رله هایی هستش که باید تشخیص بدن ولتاژ و جریان رو، هزینه اینها خیلی زیاده، ما چرا باید کارهای حفاظتی رو انجام بدیم؟ ولی خب دلیل اصلی این هستش که هزینه نصب هر کدوم همه این سیستم حفاظتی، یعنی همه این اجزایی که در داخل سیستم حفاظتی وجود داره، در مقابل تجهیزاتی که در خود سیستم قدرت ما وجود داره بسیار پایین تر هستش. معمولا میگن هزینه نصب سیستم های حفاظتی هلوهوش 1% از کل به اصطلاح تجهیزات سیستم قدرت اصلی ما هستش. وقتی که ما میگیم 1%، وقتی که ما میدونیم که با این هزینه کم میتونیم بیایم به اصطلاح بیمه کنیم سیستم قدرتمون رو در مقابل اختشاشات، پس بهتر هستش و قطعا باید روی بیاریم به مسئله حفاظت تا در مقابل چنین خطاهایی ما مجبور نشیم چنین هزینه های سنگینی رو بدیم. منظور این هستش که وقتی که یک خطای اتفاق میفته، اگه سیستم حفاظتی وجود نداشته باشه، تنها مثلا اگه یک خط انتقال ما در اثر اضافه ولتاژ از بین بره و خسارت بهش وارد بشه، کل این هزینه به اصطلاح سیستم حفاظتی ما نمیشد اون هزینه خط انتقال. پس بهتر هستش که از سیستم حفاظتی در جاهای مختلف از یک سیستم قدرت به نحو احسن استفاده کنیم تا کمترین خسارت به سیستم قدرت ما وارد بشه. و همونطور که در تعریف سیستم حفاظتی هم گفتیم، در اینجا هم باز میگیم هدف از نصب سیستم حفاظتی برای حالت
اختشاش یا خطا در سیستم قدرت، یکی میگیم حذف قسمت خطا دیده هستش از سیستم اصلی، و هدف بعدی کم کردن خسارات وارده به سیستم قدرت. پس هدف اصلی ما از نصب سیستم حفاظتی این دو موردی هست که در اینجا بهشون اشاره کردیم. ما تا به اینجای کار در مورد سیستم‌های حفاظتی با اونها آشنا شدیم. من در بحث بعدی میخوام بحث مربوط به زمین کردن سیستم قدرت رو انجام بدم، چرا که ما گفتیم اکثر خطاهایی که در داخل یک سیستم قدرت اتفاق میفتن، حتی میگن 80% خطاها از نوع خطای اتصال به زمین هستن، حالا از نوع تکفاز به زمینش که بیشتر هستش. به همین دلیل من بهتر میدونم، چون خطاها اساس کاره به اصطلاح سیستم های حفاظتی رو تشکیل میدن، بیام خطای اتصال به زمین رو در اینجا بررسی کنم و بررسی کنم که در حالتی که یک همچین خطای اتفاق میفته، اگه خود سیستم قدرت ما به زمین متصل باشه بهتره یا نباشه، و اگه به زمین متصل باشه بهتر از چه ابزاری استفاده کنیم در نقطه اتصال به زمین مثلا جنراتورمون.